علیکم و رحمت الله. ما تشکر میکنیم از شما جوانایی که امروز در خدمت وطن قرار داریم. وطن واقعا در حالتی است که ما و شما باید دفاع بکنیم. شما مطمئن باشه که حق با ما و شماست. سبا انشاءالله تمام قوتهای هوایی هم آماده است. کل وکلای مردم پارلمان، کل بزرگای پارلمان، ما تشکر میکنیم از اینا با ایشای بزرگوار کلان پروان واقعا که افتخار به ما بخشید، به وطنش، به قومش. افتخار تاریخی زمان میشه که در بحران شخصیت ها خود ثابت میسازند. شما مطمئن باشه که نیروی امنیتی قهرمانتون در خدمتتان است. کل اداره مالی پروان در خدمتتان است. ما از خداوند توفیقات براتون میخواهیم. ما و شما پوز دشمن در خاک بمالیم، در نقطه خونساب بسازیم. انشاءالله صبح قطعات ردرد آمده میره. قماندان صاحب امنیه از اوجه، قماندان صاحب مجید خانه است. وسایت سقیل اوجه است، از توپ دیسی شروع تا کل امکانات موجه است. دیگه ما با شما موفقیت میخواهیم، سفر خوش براتون میخواهیم. مرد بارید همی سنگر بسیار با جرات بشینه، کل ما در خدمتتان هستیم. موفقیت براتون میخواهیم، سفر خوش براتون میخواهیم. اظهار قدردانی میکنیم که واقعا امروز در شنواری رفت. در همه مسائل خوب و بد پروان که واقع شده، ما قدردانی میکنیم که واقعا مرد باره خدا رسانده در مسائل اتحاد اتفاق قامل شده. اندر برادر مولانا صاحب، رئیس های پارلمان، نری رود، کلگی در مجموع وکلای پارلمان تو تاشاهینشان که حال بابا پیام داده بودن 100 نفر با تنظیم میکنن خواهی از رشاو ناختر شد تا که حاجی صاحب بدار داد دیگه از رضا خان شروع تا کلگی حاجی صاحب بقشان انشالله کلگی در خدمت دارند. بچه های سالنگ هم بطرف 100 نفر آمادگی دارند. دیگه با شما دست بدست میکنیم که باید دشمن در نقطه خونسا بسازیم. مثلا من میتونم بگم با ویژه از وکیل صاحب زاده با قدردانی زیاد میکنم که واقعا سنگر به سنگر در همه شرایطی که بوده رساند خدا نیروی ما را مولار داده و از شما جان اظهار قدردانی میکنم. سلامتی و موفقیت برتان. طبیعتا شما میفهمی افغانستان در یک حالت اساس قرار دارد. همونطور یک پدرها و نیاکان شما در شرایط بحرانی افغانستان است، بحران کلان و عظیم نجات دادین. ما مطمئن هستم که امروز ما و شما گام و پای خود به جای بزرگا و کلانا میگذاریم. نمیگذاریم که وطنی را که ما و شما با خون هزارها در هزار شهید تا این دم حفظ کردیم و نگاه کردیم چند پنجابی پاکستانی تحت رهبری و علاقاتشان در افغانستان این وطن ما را به ویرانه و به بحران کشاند. ما امروز ولسوالی شنواری رفته بودم. روحیه قوای امنیتی ما و شما مثل شما جوانا کاملا در اوجا بلند است. با آن که در یک سنگر تنگاتنگ به فاصله 10 تا 20 متر با دشمن در سنگر بودن، اما با قوت و متانت و مردانگی اوجا استاد بودن که ما از هیئت رهبری ولایت پروان به خصوص از جناب والی و از او سنگردارا قدردانی میکنم که تا این دم با دشمن مجال ندادین که حتی یک سنگر ما و شما را اشغال کنه. بنابر او مشوره کردیم با کلانا و بزرگا، به خصوص کلان بزرگ شمالی سفید عزیز ما ایشاب الماس، اونا لازم دیدن که شما با یک روحی مردانگی و راهی را که پدرها و نیاکان ما و شما رفتین امروز شما بروین در کنار برادرایتون، که من مطمئن هستم رفتن شما یک روحی بزرگ به سایر برادرایتان میده و در این حال صدای شما دشمن در اوج زمینگیر میسازه. با مجرد که شما برسید دشمن زمینگیر میشه، من این مطمئن هستم. و هیچ اتفاقاتی امنی نخواد افتاد. اوجه قماندان صاحب ولایت، آمر صاحب امنیت و قماندان ولسوالی، سایر مسئولین کلگی در اوج آمر صاحب امنیت توظیف هستند. من علاقه داشتم راست بگویم امرایتان براو. من میدم نه یگان ساعت پیش از شنواری آمده بودم. باز هم من از والی صاحب خواهش کردم که من همراهشان نروم. گفت نه، یا میروند و چه میوطن هستند. و شما یک موفقیت کامل میخواهیم. خداوند به برکت زحمت شما در افغانستان یک سال ها بیاره که هیچ برادری در افغانستان خونش نریزه. باز هم از شما به عنوان فرزندای اصیل اینمی ملک من سپاسگزاری و قدردانی میکنم. خداوند کامیاب بسازیتان. از آقای صاحب الماس به عنوان کلان و بزرگ شمالی، همونطوری که در شرایط دشوار تصمیم در بزرگ گرفته، در این نیمه شب ما به عنوان نماینده مردم پروان و به عنوان برادر خودش قدردانی می‌کنم. بخیر باشه. بسیار زیاد تشکر دارم.
برادر من دعا میکنم خدا موفقیت بده خدا خدا پوز دشمن هم در خاک مانگال برای تومن. داریم و تراز. دیگه چی بچه ما کی هست؟ خلاصه ما نه اینجوری. حالا کار. هم یا کمکی پیش نمیدیم شما برای یا کمکی این بچه ایم برای ما تو لگی؟ آه حالا چا دم دوستان آخران برای یه جمع شید یک دار بارم کم کنیم بوانو باریم کم کنیم باریم مدتا که برو کنیم